نوش هفتویا نوشته همسایه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب امروز به خاطر جشن عروسی که داخل روستا برگزار شده، ساخته از دانش آموزهای من غایب هستم. به خاطر همین امروز اصلا درس ندادیم و کلا درس هایی که قبلا دادیم و مرموز کردیم. الان هم دانش آموزان مشغول نقاشی کشیدن هست. این معطر روستای تدایی حالا موقعی که مدرسه بیرون یه خبر بسیار تحلیله میشنفتم که واقعا از لحاظ روحی گفتم بخواستم وش فکر نکنم ولی نترس سمین دوباره سردرد شدید و میره. نخواستم امروزم فیلم برداری کنم ولی خواستم چند نکته به ایشاد دوستان عزیز بگم. کامران بیمارستان من واقعا دوست ندارم که بیام بیمارستان، واقعا دوست دارم، ولی وقتی که مریضم، وقتی سردرد دارم مجبورم. الان عصبانیم، غیر از اینکه ناراحت هستم عصبانی هم هست.
بیرون نزن، بیرون بزنیم امارات اینجا گرفتیم دکتر کی دیدش؟ دکتر امیدی داشت گفت چیزی؟ مال بودی پس آسیبان خرج کنیم یک سال خورده چی سر درده یا سیگار بزنیم سر بزنیم شمپونی هم که نداشتی؟ شمپونی نه ولی خب فشار سلبی و فشار نیست نوراتی بود؟ همش نوراتی بود مسلسل باید مباینه هستیم دکتر مباینه منتظر جلده آمد
Why not? That's a fish you can offer. درد و مرگ آروم پوش اسلام ساعت مثل این مورد های زانسیازی یه درند تا جمعونش یکی 30 سال شد خدا شاید دستش جامعه دستش از وسط نیست تصمیم من چقدر درد یه خشب بکرتر گاه تر دلیل سردرد امروز نیست دلیل ناراحتی و عصبانیت امروز یعنی سوراخ بگویم انداز که سوراخ زیر
حالا اومدیم داخل کافه و حالا صاحب کافه هم گفته دمنوش 7 ریا چی میشه متواسه میگیرن این چیزا عادی. خب دوستان حتما سوال پیش اومده که دلیل سردرد، ناراحتی و عصبانیت من چی میتونه باشه. امروز داخل مدرسه وقتی که موقع استراحت بود یه پیامی رو خوندم، کامنتی رو خوندم که واقعا منو به فکر رو برد و ناراحتم کرد و هنوز که هنوزه دارم به اون کامنت فکر میکنم. قبل از اینکه من اون پیام رو بخونم، من قبلا به شما عزیزان گفتم کسایی هستن که این فیلم ها رو باور میکنن و من گفتم به خاطر خودتونم چه شده این فیلم ها رو نگاه نکنید. اگه هم نگاه میکنید اونا رو باور نکنید، اونا رو به عنوان یک فیلم سینمایی، یک سریال تلویزیونی نگاه کنید که واقعیت نداره. من برای بازدید کانال خودم اینها رو نمیگم. دوست ندارم اتفاق بدی واسه شما دوستان عزیز بیفته، با اینکه شما رو اصلا نمیشناسم و نمیدونم داخل کدوم کشور زندگی میکنید. خب حالا اون کامنتی گفته بود داخل کامنت، حالا من نشونش بدم فکر نکنم، نوشته همسایه من یک خانم 75 ساله بود که بر اثر کانال پلرت سکته قلبی زد و متاسفانه درگذشت. این خانم خودش تنها داخل خونه بود و پسرش تمام روز سر کاره و نگرانی او به حدی بود که دچار سکته قلبی شد، چون وقتی دید طیبه که داخل کانال پلرت نقش بازی میکنه دخترش رو ازش جدا کردن، شروع به گریه و ناراحتی کردن کرد و این باعث سکته قلبی شد و متاسفانه درگذشت. دوستان واقعا همیشه گفتم حالا چون داخل خارج از کشورهای خارجی کمتر دروغ میگن، کمتر آدمو فریب میدن، این سکانس ها، این ویدیوها رو باور میکنن و اینم باعث افزایش استرس، فشار روحی، روانی و متاسفانه مرگ میشه. التماستون میکنم مواظب و مراقب خودتون باشید. حالا بر اثر این خبر، وقتی این خبر رو خوندم تصمیم نداشتم ویدیو بگیرم، ولی خب به اصرار دوستم و اینکه شما از این ماجرا خبردار بشین این ویدیو رو گذاشتم. حتما کسایی هستن پیدا میشن که داخل کانال بگن واقعیت نداره، حتی مریضی و بیماریش واقعیت نداره.
ولی خب من وظیفه خودم دونستم که اینا رو به شما بگم. حالا چند تا از سوال شما بینندگان عزیز رو جواب میدم. منظور از طلاق چیه؟ خب طلاق یعنی زن و شوهر از همدیگر جدا بشه. آیا این درسته که برخی از مردان فرزندان خود را میفروشند؟ خب داخل هر کشوری این اتفاق میفته، مخصوصا پدری که معتاد باشه. ولی اگر داخل کانالی این قضیه رو دیدین، این جریان رو دیدین، مطمئن باشین چه جعلی هستش و دارن شما رو فریب میدن. خرید طلا نشانه رونق است یا معنای خاصی دارد؟ خب خرید طلا اینه که ما به دیگران ثابت کنیم ما وضعیت مالی خوبی داریم و در معرض دید عموم هم قرار میدیم. آیا برخی از افرادی که به دنبال کار هستند باید قبل از شروع به کار یک چک سفید به کارفرما بدهند؟ خب بعضی از شرکت ها و کارها شرطش یک چک سفید در وجه ضمانت هستش که از اون شرکت دزدی نشه یا اینکه مسئولیت خودش رو به نحو احسن انجام بده. امروز اگه معلم نمی شدی دوست داشتی چه کار کنی؟ نمیدونم. خب نوشته امران تو کانال های اشاری نشون میدن که بلوط جمع میکنن. مردم بلوط میخورن، چطوری میپزن؟ در روستاها در هوای سر زنان و کودکان با پای برهنه راه میروند. چرا؟ خب این بلوط ها که شما میگین جمع میکنن برای فروش اکثرا جمع میکنن و اونا رو واسه بوز و گوسفندان استفاده میشه. حالا از این مقدار بلوط مقدار کمی بعد از اینکه اونها رو خشک کردن و آسیاب کردن یک نوع داروی تولید میشه به نام چرک که واسه دل درد واقعا معجزه میکنه. بزها در کوه‌های که میروند چه میخورند؟ همه کوه‌ها علف ندارند، زمین برهنه است، اونجا چی میخورند؟ خب اکثرا از درخت‌ها استفاده میکنند، درخت‌های بلوط و چوپان برگای درخت‌ها رو با چوب پایین میاره تا بتونن بزها و گوسفندان سیر بشن. کسی دلت را شکست؟ آیا به همین دلیل است که نمیخواهی در یک رابطه باشید؟
خب دوستان، واقعا من این حجم از بی احترامی بعضی از بینندگان رو درک نمی‌کنم. از من خواستین تعدادی از کانال‌ها رو ببندم. خب من توانایی همچین کاری رو واقعا ندارم، وگرنه همین الان، همین امشب، همین ثانیه اون رو میبستم. چرا گذشته‌ات رو نمیگویی؟ چون وقتی من از زندگی خودم، از مشکلاتی که واسم پیش اومده بگم، روی چند نفری ریخته میشه و من اینو واقعا دوست ندارم. بچه حالا من واقعا نمیدونم یوتیوب واسه من بعد ترجمه میکنه یا این سوالات رو واقعا شما میپرسید. خب دوستان، یه نفر درباره یکی از کانال های اشاعری سوال پرسیده بود که آیا کانال زرگی هستش یا داره حقیقت نشون میده. حالا منم جوابشو دادم و گفتم چه زرگی. حالا واکنشش نسبت به پیام من این بوده که من شما رو باور نمی‌کنم. خب وقتی شما کسی رو باور نداری، نباید ازش سوال بپرسی. حالا میل خودتونه، میخواین باور کنید، میخواین باور نکنید. من شما رو به هیچ کاری اجبار نکردم و واقعا اگه این کانال رو دوست ندارین، بدون هیچ ناراحتی، من واقعا میتونین لغو اشتراک کنید. قبلا هم گفتم من محتوای هیجان انگیز، این چه کتک بزنم، این چه از کودکان سوء استفاده کنم، این چه زنا رو کتک بزنم، واقعا تولید نمی کنم. من از بچه ها فیلم برداری میکنم، ولی خب از خنده هاشون فیلم برداری میکنم، از موقعی که شاد هستم فیلم برداری میکنم، هنوزی که میخوام از طریق فیلم برداری بهشون کمک کنم این کار انجام میدم. خب نوشته معلم حق نداری کباب ترکی ما را کباب آذربایجانی معرفی کنی. خب من معذرت میخوام، واقعا من نمیدونستم که این کباب ترکی هستش و فقط میدونم فکر کردم که آذربایجانی ها هم ترک هستن، پس ایرادی نداره. حالا من معذرت میخوام و تصحیح میکنم. کباب ترکی. عمران لطفاً از تنفر نسبت به سوال دست بردارید. وقت آن رسیده است که ببخشید ادامه دهید. خب من واقعاً از کسی متنفر نیستم. من همه رو بخشیدم، ولی خب فراموش نمی کنم. و از سالم متنفر نیستم. از این بابت مطمئن باش. عمران میتوان مرده خود را در خانه خود در روستا دفن کند یا باید مرده را در قبرستان دفن کند؟ خب این بستگی به
نظر خانواده اون شخص هستش. میتونن اونو داخل حیاط خونهشون دفن کنن یا داخل قبرستان. حالا من تموم کنم سوالات شما رو خوندم، بیشتر درباره زندگی شخصی بود که واقعا نمیتونم به اونا پاسخ بدم. این چه آیا دختری رو دوست داری، این چه چرا پدر و مادرت رو ترک کردن و خیلی سوال دیگه که واقعا نمیتونم به اونا سوالات جواب بدم. حالا بعضی از سوالات هم واقعا عجیب بودن که با خوندنشون یک ذره حالم بهتر شد. دوباره ازتون خواهش میکنم حتی اگر اون ویدیوها رو میبینید اونا رو باور نکنید. من برای سلامتی خود شما اینا رو میگم. من حسین پور هستم و همه کسایی که الان کانال اشایری دارن حسین پورن و یه جورایی فامیل منم و نمیخوام چه کسی به واسطه فامیلای من کشته بشه. امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی خوب و شاد و بدون غمی داشته باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.